B.F. اسکینر روانشناسی که به ما آموخت یادگیری چطور میتونه رفتاری رو ایجاد کنه، تغییر بده یا اصلاً حذف کنه. سلام به همه شما دوستان عزیز. سپاس از اینکه کافه بیو رو برای تماشا انتخاب کردید. امروز میخوام برم سراغ زندگی یکی از جالبترین و تأثیرگذارترین روانشناسای قرن 20. B.F. اسکینر. اگه تا حالا اسمشو نشنیدید نگران نباشید. قراره با هم سفری کوتاه به دنیای این مرد بزرگ داشته باشیم و ببینیم چطور ایده های اون دیدگاه ما رو به رفتار خودمون و اطرافیانمون حسابی تغییر داد. بروس فردریک اسکینر که دوستاش بهش فرد میگفتن، سال 1904 توی یه شهر کوچیک تو پنسیلوانیا آمریکا به دنیا اومد. پدرش وکیل بود و مادرش خانه‌دار. فرد کوچولو از همون بچگی یه جورایی مخترع بود. عاشق ساختن و سرهم کردن چیزای مختلف. مثلا یه گاری ساخت که فرمونش برعکس کار میکرد. یا تلاش کرد یه ماشین حرکت دائمی بسازه که با هیچ منبع انرژی خارجی یا سوختی همیشه در حال حرکت باشه. البته کار نکرد. اما همین روحیه کنجکاو و دست به کار بودن بعدها توی آزمایشاش خیلی به دردش خورد. دوستان خوبم، ممنون میشم اگر از ویدیوهای من خوشتون میاد لایکش کنید و عضو کانال بشید. شاید باورتون نشه اما اسکینر اولش میخواست نویسنده بشه. بعد از کالج رفت نیویورک و سعی کرد داستان و شعر بنویسه. اما خودش میگفت حرف مهمی برای گفتن نداشتم. به همین خاطر مسیرش رو عوض کرد و به روانشناسی علاقه‌مند شد. سال 1928 وارد دانشگاه هاروارد شد تا روانشناسی بخونه. اونجا فهمید که علاقش به مشاهده رفتار انسان‌ها و حیوانات خیلی عمیق‌تر از نویسندگیه. یکی از مهمترین اتفاقات زندگی اسکینر اختراع جعبه اسکینر بود. این جعبه یه محیط کنترل شده بود که توش میتونست رفتار حیوانات مثل موش‌ها یا کبوترها رو مطالعه کنه. مثلا یه موش گرسنه رو میذاشت توی جعبه‌ای که یه اهرم داشت. وقتی موش تصادفی اهرم رو فشار میداد، یه دونه غذا میافتاد پایین. اسکینر دید که موش یاد میگیره برای گرفتن غذا اهرم رو فشار بده. این شد پایه و اساس نظریه معروفش، شرطی سازی عامل. خب شرطی سازی عامل یعنی چی؟ خیلی سادهش اینه که رفتار ما تحت تاثیر پیامدهای اون رفتار قرار میگیره. اگه یه رفتاری پاداش داشته باشه، مثل گرفتن غذا برای موش، احتمال تکرارش بیشتر میشه. به این میگیم تقویت مثبت. اگه یه رفتار باعث حذف یه چیز ناخوشایند بشه، مثلا قطع شدن شوک الکتریکی با فشار دادن اهرم، باز هم احتمال تکرارش بیشتر میشه که بهش میگیم تقویت منفی. و برعکس، اگر یه رفتار تنبیه داشته باشه، احتمال تکرارش کمتر میشه. اسکینر معتقد بود که بیشتر رفتارهای ما از حرف زدن تا یادگیری از طریق همین پاداش‌ها و تنبیه‌ها شکل می‌گیرن. اسکینر فقط در آزمایشگاه کار نمی‌کرد. ایده‌هاشو به زندگی واقعی هم آورد. مثلا گهواره هوایی رو برای دخترش اختراع کرد. این یه گهواره بزرگ و کنترل شده بود که دما و رطوبت مناسبی داشت و قرار بود محیط ایدئال برای رشد کودک فراهم کنه. که البته این اختراع بحث‌های زیادی هم به پا کرد. یه اختراع مهم دیگه اون ماشین آموزش بود. او معتقد بود که یادگیری باید گام به گام و با بازخورد فوری باشه. دانش آموزان میتونستن با این ماشینا درس‌ها رو به صورت خودآموز پیش ببرن و بلافاصله جواب درست یا غلط رو ببینن. این ایده ها پایه های آموزش برنامه‌ریزی شده و حتی سیستم‌های آموزشی آنلاین امروزی رو بنا کرد. اسکینر فقط دانشمند نبود، فیلسوف هم بود. او در رمان تخیلی والنتو جامعه‌ای را تصور کرد که بر اساس اصول شرطی سازی عامل اداره میشه و همه در اون خوشبخت و کارآمد هستند. همچنین او در کتاب فراسوی آزادی و کرامت استدلال کرد که مفهوم آزادی و کرامت انسانی ممکنه مانع از طراحی جامعه‌ای بهتر بشه که در اون رفتارها برای رسیدن به اهداف مثبت تقویت میشن که این ایده ها هم بسیار بحث برانگیز بودن. مفهوم کرامت به این معنیه که ما فقط زمانی برای خودمون ارزش قائل هستیم که کار خوب رو بدون هیچ گونه پاداش بیرونی انجام بدیم.
به همین دلیل ما از پاداش‌های بیرونی برای رفتارهای خوب مثل تشکر، پول یا ستایش دوری می‌کنیم تا کرامت خودمون رو حفظ کنیم. اسکینر میگفت این طرز فکر مانع استفاده ما از قدرتمندترین ابزار برای شکل‌دهی به رفتارها یعنی تقویت مثبت میشه. اگه یه معلم برای دانش آموزش پاداش تعیین کنه تا درس بخونه، جامعه ممکنه این کار رو نادرست بدونه، چون فکر میکنه درس خوندن باید از روی میل و اراده خود دانش آموز باشه. در حالی که از دیدگاه اسکینر این پاداش‌ها میتونن به طور مؤثرتری به یادگیری کمک کنن. اسکینر میگفت ما به دلیل باور به آزادی از هر گونه تلاش برای کنترل و تغییر رفتارها با روش‌های علمی واهمه داریم. او میگفت ما جامعه رو به حال خود رها می‌کنیم تا افراد به صورت آزاد تصمیم بگیرن و عمل کنن، اما در نهایت رفتار اونا توسط عوامل تصادفی و نامطلوب مثل تبلیغات تجاری، تنبیهات ناکارآمد یا رسانه‌های مخرب شکل می‌گیرن. از نگاه او اگه به جای این رویکرد غیر فعال مهندسی اجتماعی رو به دست بگیریم و با استفاده از تقویت کننده‌های مثبت مثل پاداش‌ها و تشویق‌ها، رفتارهای مطلوب مثل همکاری، صداقت و سخت‌کوشی رو تو جامعه تقویت کنیم، میتونیم به یک جامعه سالمتر و کارآمدتر برسیم. اما باور به آزادی جلوی چنین برنامه‌ریزی آگاهانه‌ای رو میگیره. اسکینر در سال 1990 در سن 86 سالگی درگذشت، اما میراثش همچنان زنده است. ایده‌های او درباره شخصی‌سازی عامل نه تنها در روانشناسی بلکه در آموز پرورش، تربیت کودک، درمان اختلالات رفتاری و حتی بازاریابی و طراحی اپلیکیشن‌ها هم کاربرد داره. او به ما یاد داد که با مشاهده دقیق پیامدهای رفتارها میتونیم اونها رو درک کنیم و حتی تغییر بدیم. دیو اسکینر مردی بود که با کنجکاوی، اختراعات و ایده‌های جسورانش دیدگاه ما رو به رفتار انسان‌ها متحول کرد. او به ما نشون داد که رفتار ما تا حد زیادی محصول محیط و پیامدهایی هستش که دریافت می‌کنیم. امیدوارم از این سفر کوتاه به زندگی روانشناس بزرگ لذت برده باشید. اگه به زندگی نامه روانشناسان معروف جهان علاقه‌مندید، میتونید ویدیوی بیوگرافی یونگ در همین کانال رو مشاهده بفرمایید. نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدارتون.